بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و على آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در یکی از برنامه‌های جدیدی که تحت عنوان شگفتی‌های آفرینش هست. دوستان، این موضوع بسیار یک موضوع مهمی هست که به دین و ایمان و عقیده ما مسلمانان تعلق می گیرد و همچنان به زندگی ما انسان ها ارتباط دارد. وقتی که ما مسئله زندگی را یاد می کنیم دوستا، این زندگی ما به مسئله ایمان، به مسئله عقیده مستقیما ربط می گیرد که انسان یکی از مخلوقات، یکی از همان مخلوقات است که خدا به خاطر یک هدف بزرگ انسان آفریده است. انسان گیاهی نیست که می روید و از بین می رود، بلکه انسان همون مخلوق عظیمی هست، همون مخلوق مکرمی هست که به خاطر یک هدف بسیار بزرگ آفریده شده است. افحسبتم انما خلقناکم عبثا و انکم الینا لا ترجعون. میگه شما گمان میکنین که ما شما را عبث آفریدیم، بیهوده آفریدیم؟ آیا گمان میکنین؟ چنین نیست. شما زود است که بدانین که خداوند شما را به خاطر چی آفریده است و با شما محاسبه خواهد کرد. این چیز یعنی هدف از آفرینش ما انسان ها در روی زمین هست. دوستان، موضوعاتی که خدمت شما عرض میکنیم دوستا، هدفش چیست؟ است که ما چنو میتونیم عقیده خود درست کنیم، ایمان خود قوی بسازیم. تقویه ایمان، تصحیح عقیده، این اصل است در چی؟ در زندگی ما انسان ها. اگر یک شخص ایمانش درست نبود، عقیدهش صحیح نبود، او زندگی بیهوده است. یک کسی میگوید که من مؤمن هستم ولی زندگیش خلاف ایمان هست. یک کسی میگوید که عقیده من درست است ولی حقیقتش خلاف عقیده اسلامی هست. پس این هم چیز، این هم زندگیش بیهوده است یا زندگیش در هدر هست. زندگی خود چی کرده است؟ به هدر برده است. همانند چی؟ همانند کفار. خداوند متعال در رابطه با کفار چی میفرماید؟ یأکلون و یتمتعون کما تأکل الانعام فالنار مثوی لهم. همین کفار میگه همانند چارپایان میخورن و مینوشن و از لذت های دنیا اونها چی میکنن؟ بهره میبرن. کفار هستن، نه حلال مشناسه، نه حرام مشناسه، نه خدا را مشناسه. بس همانند چارپایان خود زندگی میکنن و خدا متعال گفت که فالنار مثوی لهم. نتیجه چی شد؟ نتیجه است که خداوند در روز قیامت اینها را جایشان جهنم قرار داده است. پس به خاطر از اینکه انسان خود را نجات داده باشد باید آفریدگار این جهان بشناسد، به او ایمان بیاورد، عقیده خود درست کند و بندگی و طاعت هم خداوند بپردازد. هدف ما از این برنامه چیز دوستا؟ هدف ما ایست دوستا که خداوند متعال در قرآن عظیمشان انسان بارها متوجه میکند که ای انسان، این جهانی که تو در او زندگی میکنی، فکر کن این جهان، باندیش، از عقلت استفاده کن. ای انسان در همین جهان باندیش و از عقلت استفاده کن تا خدا را بشناسی، تا خداوند متعال بشناسی. خداوند متعال در این جهان هر مخلوقی که ما میبینیم یا محسوس میکنیم، در همین مخلوق هزاران هزاران شگفتی های هست.
شما ببینید دوستا، به شکل نمونه خدمت شما عرض بکنم. یک مرچه بسیار خرد که او را مرچه های زرد میگوین، بسیار خرد است. این مرچه ها که ده ها، صدها، هزارها مرچه در یک مسیر حرکت میکنه و بسیار سرعت حرکت میکنن. سیستم حرکتشان ببینین، سیستم زندگیشان ببینین، از اینکه همین مرچه ها چطور خوب و بد مشناسن او را آدم فکر بکنه. این یکی از عجایب الهی است که ما انسان ها اگر به اون متوجه شیم میبینیم که خدا این مخلوق به چه شکل آفریده است. همین کوچکترین مرچه که حرکت میکند، چه نوع زندگی میکند و چه نوع مسیر راه خود تعیین میکنن، خوردن، نوشیدن، خانه آباد کردن، یک نظام بسیار عجیب و غریبی است. این یکی از مخلوقات خداوند است مرچه، که حتی در قرآن عظیمشان ما یک سوره داریم برای سوره النمل. النمل چیست؟ نمل یعنی مرچه رو میگوین. مرچه یکی از مخلوقات خداوند است که حتی سوره نمل به خاطر سوره نمل میگوید که خداوند متعال داستان سلیمان علیه السلام با همون مرچه یاد آوری نموده است. و قالت نملة یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا يحتمنكم سلیمان و جنوده هم لا یشعرون. یعنی یک مرچه میگه وقتی که سلیمان علیه السلام با لشکرشان میرفتن از یک ساحه میگذشتن، گذر میکردن، میگه همون مرچه به دیگر مرچه ها صدا زد که زود زود به خانه تان داخل شوین. ادخلوا مساکنکم، به خانه تان زود داخل شوین که لا یحتمنکم سلیمان و جنوده، که شما را پایمال نکند سلیمان علیه السلام و لشکر سلیمان در حالی که شما را نمیبیند. یعنی مرچه خیلی کوچک است. اگر یک شخص پای خود را یا قدم خود را در یک جای بالای مرچه ها گذاشت، شاید در زیر یک قدم یک شخص صدها بلکه هزارها مرچه از بین برود. پس مرچه یکی از نشانه خداوند است که حتی سوره در قرآن کریم است با نام سوره النمل. سوره النمل، نمل یعنی مرچه را میگوین. چرا خداوند متعال یک سوره را با نام سوره نمل یاد کرد؟ به خاطر از اینکه در همین مخلوق خداوند عجایب و غرایبی هست، شگفتی های الهی در همین مرچه هست که امروز سبحان الله ببینید دوستا، علم چقدر ترقی کرده، چقدر پیشرفت کرده است. انسان خداوند متعال عقل داده است. همین انسان است که هر روز از عقلش استفاده میکند. یعنی انسان امروز انسان دیروز نیست، با انسان دیروز خیلی تفاوت داره. هدف از انسان دیروز به این معنی است که یک قرن قبل زندگی کرده، قبل از تکنولوژی فعلی انسان ها زندگی کرده. انسان ها امروز شب و روز تحقیقات میکنن در خیلی مسائل، ولو که مسلمان هم نیستن. مثلا اگر شما شنیده باشین در بسیاری پوهنتون ها یا دانشگاه ها یا انستیتو ها چیز، یعنی مردم تحقیق میکنه در مسائل مختلف. یکی از این مسائل در مورد زنده جان ها. مثلا یک شخص است رساله ماستری یا دکترا او را می نویسد در مورد یکی از همین کائنات زنده در مورد خصوصیاتش، در مورد زندگیش، در مورد طبیعتشان. یا مثلا یک شخص دیگر است مدرک علمی خود در رابطه با یکی از انواع پرنده ها میگیرد. شاید شما هم شنیده باشین یک عالمی بود میگوید تقریبا 15 سال در مورد یک نوع پرنده ای تحقیق کرد. میگی پرنده را در نزدیک آشیانیش کامera را گذاشته بود، دوربین را گذاشته بود و تعقیب میکرد زندگی همین پرنده را. چه نوع به آشیانیش می آید، چه نوع می رود،
در همون آشیانش چی کار میکند، چه نوع تخم میدهد، او باز چوچه های چطور بزرگ میشود، چطور برشان غذا میآورد. این چیز تحقیق است و بهترین کار است. همین اصل دین ما هست، همین موضوع ماست که شگفتی های آفرینش که انسان تحقیق بکند که خداوند بر از این مخلوق چه نوع طبیعت داده است، چه نوع ویژگی های دارد، چه نوع زندگی میکند. این زندگی الکی نیست، یعنی که هوایی مثلا هر مخلوق برای خود زندگی نه خیر. بسیار یک نظم عجیبی هست در مخلوقات خداوند. مثلا برای شما یک مثال مرچه را گفتم. مثال دیگه خدمت شما میگم. در قرآن کریم سوره داریم به نام سوره النحل. یکی سوره النمل هست، دیگه سوره النحل. نمل مرچه را میگوین، نحل زنبور عسل میگوین. زنبور عسل او زنبور است که عسل میدهد. حالا شما ببین دوستا، شگفتی های آفرینش. زنبور عسل چیست؟ بسیار یک مخلوق کوچکی هست. زنبور عسل یک مخلوق بسیار کوچکی هست. امی زنبور عسل چه نوع شهد یا عسل برای ما انسان ها تولید می کند. در همین شکم کوچکش چطور عسل چی می کند؟ تولید می کند. و سالها هزاران تن عسل در جهان چی می شود؟ رد و بدل می شود، از او استفاده می کند. بزرگترین مارکت های جهان چی است؟ از عسل همین زنبور عسل چی می کند؟ استفاده می کند. ما انسان ها نوشیجان می کنیم، برین در فلانی مارکت، در فلانی جای، در فلانی مغازه عسل خوب بخرین، اصلی بخرین. میریم عسل میگیریم، خصوصا در وقت چای صبح نوشیجان میکنیم، میخوریم. خوردن خو آسان است، یک طفل هم میخورد عسل، از او استفاده میکند، خرد و بزرگ. ولی آیا یک روز شده است که شما فکر کرده باشین که عسل چیست؟ از کجا می آید؟ چه نوع می آید؟ این زنبور عسل که بسیار یک جسم کوچکی دارد، چه نوعی عسل تولید می کند؟ و خداوند متعال این عسل چطور از شکم این زنبور عسل خارج می کند تا انسان ها از او استفاده بکند. پس زنبور عسل هم یکی از شگفتی های آفرینش خداوندی است. لذا خداوند سوره نازل کرده است به نام سوره النحل. سوره النحل هم چیست؟ یکی از سوره های قرآن هست. نحل در زبان عربی زنبور عسل میگوین. این بحثی است که انشاءالله در آینده به تفصیل از او خواهم پرداخت. سوره دیگه داریم در قرآن کریم به نام سوره العنکبوت. سوره العنکبوت. این اوهن البیوت لبیت العنکبوت. خداوند متعال میگوید که ضعیفترین خانه ها خانه عنکبوت است. خداوند یک تشبیه کرده است، یعنی همین مشرکینی که شما پرستش از او رو میکنین برای مشرکا یاد میکنین، همین بت‌ها رو که شما یاد میکنین بندگی از او رو میکنین، به او سجده میکنین و سرتان رو به او پایین میکنین. خداوند متعال میگوید که خانه عنکبوت کرده اینها چی هستند؟ ضعیفتر و ناتوانتر هستند. هیچ توان نداره که بر شما یا خیر برسانه یا شر برسانه. سوره العنکبوت، چرا خداوند متعال سوره به نام سوره العنکبوت یاد کرده است؟ این اوهن البیوت لبیت العنکبوت، یعنی ضعیفترین خانه ها خانه عنکبوت است. شما دیده باشین خانه عنکبوت از تارها درست شده است. بسیار تارهای ریزی هست. حتی بعضی اوقات وقتی که کم باد یا شمال بوزد به سرعت
ایره تارمار میکنه، یعنی از بین میبرد. خانه عنکبوت از بین میرود. شاید مثلا یک پرنده خانه بر خود درست میکند، آشیانه، به وزیدن بادها یا شمال چی میکند؟ کم مقاومت داشته باشد. اما خانه عنکبوت اصلا مقاومت ندارد. به کوچکترین وزیدن باد یا فشار و خانهش چی میشود؟ تارمار میشود، یعنی از بین میرود. خداوند سوره نازل کرده به نام سوره العنکبوت. دی چه حکمت است؟ این انشاءالله به شکل تفصیلی دی برنامه خدمت شما باز عرض میکنیم. سوره های زیاده هست دوستا. سوره بقره هست، در رابطه بقره یعنی گاو، داستانی از او. سوره فیل هست، فیل هم یکی از مخلوقات خداوند است، یک حیوان هست. و دیگه سوره های خیلی زیادی هست. وقتی که خداوند متعال این مسائل برای ما بیان میکند، به خاطر ازی بیان میکند که ما در همین مخلوقات خدا فکر بکنیم، تدبر بکنیم، تحقیق بکنیم که در این مخلوق خداوند چه عجایبی هست، چه عجایب و غرایبی هست. همین از دوستان عزیز شگفتی های آفرینش خداوندی، شگفتی های آفرینش که در هر مخلوق خداوند عجایب و غرایبی هست. یک موضوع بسیار مهمی از دوستا که فعلا انسان ها عموما با او تعامل داره، در بخش علم طبابت یا علم پزشکی. علم طبابت یا علم پزشکی این علمی است که امروز بسیار پیشرفت و ترقی کرده. علم طبابت در قدیم زمان هم این علم بود، ولی علاج بیماری ها به بسیار شکل ساده بود. مثلا در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم علاج بعضی بیماری ها توسط حجامت میشد. حجامت یعنی توسط همون شاخ چی میکردن؟ خون از بدن خارج میکردن. یک نوع علاج بیماری ها بود. ولی امروز علم طب آنقدر ترقی و پیشرفت کرده است که همون علاج های قدیمه به شکل مدرن، به شکل بهتر، به شکل خوبتر چی میکند؟ او را علاجش میکند. امروز این علم طبابت یا علم پزشکی خیلی ترقی کرده است. در نتیجه این علم وقتی که همه پزشکان حتی غیر مسلمانان در رابطه به وجود انسان ها، وجود بیمارها، علاج و ویروس ها فکر کردن، اکثرشان به اسلام رو آوردن و مسلمان شدن. پس دوستان عزیز، در هر مخلوق خداوند چی است؟ شگفتی های است که ما انسان ها به او متوجه شویم و خالق این جهان بشناسیم، به او ایمان بیاریم، عقیده خود درست کنیم و طاعت و بندگی اما ذات اقدس الهی را بجا بیاریم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.